بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله. السلام علی الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و علی عباس الحسین. وقتی عبدالله در روز عاشورا آمد برون از خیمه، رسید قریب امام مظلوم در قتلگاه. با قاتل شهزاده عبدالله مکالمه امام این بود: حسین فریاد زد ای ظالم، بیا برای خدا بین با حال مضطرب من، جدا مکن سر این طفل در برابر من. اگر نگذری از قتل او برای خدا، ز تیغ کینه جدا کن تو اولین سر من. مزن تمانچه به رخسار او که در روزش هزار خنجر کاری بزن به پیکر من. به روی داغ مرا داغ بر جگر مگذار، به دل بس از مرا داغ مرگ اکبر من. هزار ناوک غم کرده جا به دل زاندم، که تیر ارمل بشکافت هر که از در من. بده اجازه روان سوی خیمه کزکباش، بود به گوشه میدان به نال خواهر من. شهاب ماتم تو خامه هم نزد در که عشق دیده جودی بشوز دفتر من. شمر ملعون وقت شنید فریاد امام مظلوم رحم نکرد، قریب آمد لبخند زد، عبدالله را از دامن امام برون کشید. عبدالله فریاد زد: قاتل بیرحم در دامان بابم میکشد. قاتل بیرحم در دامان بابم میکشد، با هزاران جور و ظلم و اضطرابم میکشد. در میان آفتاب اندر لب شط فرات، در میان آفتاب اندر لب شط فرات، سوختم از تشنگی ناگاه آبم میکشد. خود نمیدانم گناه من چه تقصیر من است، که این ستمگر دارد از بر ثوابم میکشد. قاتل بیرحم در دامان بابم میکشد. لعنت الله علی القوم الظالمین.